بسم الله الرحمن الرحیم. مسائل دینی اگر خوب عمل بشه باعث امنیت جامعه میشه. سابقه بر این یه شهری در خراسان بود، شهر بزرگی نبود، کوچکی بود. میگفتن دادگستریش تعطیل یا نیمه تعطیله، چون مردمش خیلی مذهبی هستند. اگر مردم مذهبی باشن امنیت در جامعه، در خانواده ها پیدا میشه. من یه داستانی که واقعیت داره از دوستان شنیدم برای شما نقل کنم. ببینید اگر مذهب و اخلاق مذهبی حاکم بشه چه رقم امنیت پیدا میشه. زمان مرحوم آیت الله آصد ابوالحسن اصفهانی بود. ایرانی ها میخواستن برن مکه. اون وقت وسایل پرواز هوایی و اینها نبود. عده‌ای با اتومبیل از طریق کویت میرفتن به سوی مکه و مدینه. جاده ها هم جاده های اسفالت نبود. گاهی ماشین ها می افتادن تو گوداله های شن، در آوردنش هم از آن مشکل بود. کسی قریبی به این نقل میکرد، میگم من همراه چند نفر از ایرانی ها حرکت کردم و آمدم از طریق کویت و رسیدیم وسط بیابان، دیدیم یه دریاچه شنی مقابلمون، ماشین تو شروع رفت. به زحمت بیرون آمدیم جلوتر، باز گرفتار گودال شن شدیم. راننده گفت برادرها میخواد سالم برسه یا نه؟ این اساس و مساسی که دارید ماشین رو سنگین کردید. اگر بریزید کنار رو ازش صرف نظر کنید من سالم میبرمتون. ماشین قدرت داره. دیدن جانشون در خطره. اساس و چمدانها رو پولشون رو برداشتند و چیز مختصر کمی و بقیه ریختند و رفتند و رسیدند به مقصد. پشت سر اینها یه ماشین آمده و اون نگاه میکنه این اساس ریخته، در بعضی از این چمدونان باز میکنن، تو یکی از اینها 4000 تومن به قیمت اون وقت که شاید 40 میلیون حالا میشد. میبینن 4000 تومن اسکناس نقده. ای وای اینا نبردن همراهشون. اینو برمیداره میگه اینجا تلف میشه، من ببرم صاحبش پیدا کن. اسکناس ایرانی. خب میرم کاروانهای ایران. آمد مکه و کاروانهای ایران سر زد، دید صاحبش پیدا نشد. خدایا این باریست بر دوش من چطور از زیر این بارهای پیدا کنم؟ بعد بهش گفتن ایرانی ها اون زمان بعد از زیارت خانه خدا برای ایام عاشورا میرن کربلا. بلند شو برو کربلا، شاید صاحبش پیدا کنی. این پولیست که بعضیا چه رقم کلاه هم برمیدارن. پولو برداشت همراه خودش آمد کربلا. گفت رفت متوسل به امام حسین شد. یا ابا عبدالله من زیر بار دینی هستم، صاحب این پولو به من برسان، منو راحت کن. گفتن برو به یه نفر بگو سر جماعت صدا بزنه. آمد و صدا زد. یکی از ایرانی ها در جاده مکه مبلغی را از دست داده، بیاد مقدارشو بگه، نشانه رو بده بگیره. فارسی گفت، چون غالبا فارسی زبان بودن. یه عرب اونجا نشسته گفت شی گولان نادی. این چی گفت؟
ترجمه کرد، گفت میگه یه نفر مبلغ زیادی رو در مسیر مکه از دست داده، بیا صاحبش بگیر. خندید، گفت هو عندی، پیش منه. صاحبش رو پیدا کرد و بهش داد و چقدر خدا رو شکر کرد و سجده شکر به جا آورد. خدایا از زیر بار این دین راحت شدم، حق و به حقدار رسوندم. اگر این اخلاق در جامعه حاکم بشه امنیت میاد یا نمیاد؟ احکام اسلام فقط برای روز قیامت نیست، تو دنیا هم بخوام سالم زندگی کنیم باید دیندار و مقید به احکام خدا باشیم. شما ملاحظه میکنید دنیای امروز مملو از آتش شد. چرا؟ برای اینکه دینی حاکم نیست، اعتقاد به خدا، قیامت، روز جزا، احکام دینی نیست. اگر بود که چنین نمیشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.